یه زندگی طولانی رو در پیش داره. آخه تا کی میخواین اونو به اسم پسرتون توی این خونه نگهش دارین؟ خاله، از من میشنوید هرچه زودتر زرین رو دوباره برگردونی. شما که میدونید اهل محل دنبال غیبت و اینا هستن و درس موضوع به روی تاراست. شما به پسرتون بگید اگه میخواد زنش دوباره به خونه برگرده پس باید ازدواج کاظم و تارا رو قبول کنید. شما هم باید یه ذره فداکاری از خودتون نشون بدید. اگه نشون ندین پس معلوم میشه که نیت شما خیر نیست. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو اینطوری بکشن خیلی سخته. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو اینطوری بکشن خیلی سخته. اگه میخواد زنش دوباره به خونه برگرده اما یه آدم زنده رو اینطوری بکشن خیلی سخته. صبونتون آوردم مادر جون. مادر جون، مادر جون، مادر جون. داداش فرهان، داداش فرهان بیای. مادر جون، مادر جون چه شده؟ داداش فرهان بیای. داداش فرهان. مادر چه شده؟ نمیدونم چه شده، بیدار نمیشه. مادر مادر جون، مادر جون. نه بس دیگه نمیخوام. لطفاً چند قاشق دیگه هم بخورین مادر. نمیخوام. زرین، به زرین زنگ زدی؟ بهش گفتی من بیمارستانم؟ بهش زنگ بزن و بگو. ولش کنین مادر. الان بازی حرفی میزن و حالتون بدتر از این میشه. چیزی نمیگه پسرمون وقتی بفهمه من بیمارستانم. ببین چطوری بدو میاد پیشم. بهش زنگ بزن. آفرین. بالاخره یاد زنت افتادی؟ مادر بیمارستانه. میخواست پیشش باشی؟ آره، من نوکر و کلفتم. چرا تارا رو پیشش نمیبرین؟ به اون بگو از مامانت پرستاری کنه. اون فقط برای ناز برداشتن اونجاست، نه؟ ببینم شما دلتون میخواد منو دایه بچه و پرستار خاله بکنی؟ خوب گوشاتو باز کن فرهان. تا وقتی شرط مامانمو قبول نکنی من به اون خونه بر نمیگردم. و اگه شرطو قبول نمیکنی پس چند قرون خرج کن و پرستار بگیر، چون من از آدمای بی احساس پرستاری نمیکنم. شنیدی؟ وای، چقدر عروستون زبون درازه. پشت سر مادر شوهرش این همه حرف زد. اصلا به این فکر نکرد که مادر شوهرش بیمارستانه. شما لطفاً بی سر و صدا به کارتون برسین و برین. مادر، من واقعا چشمم الان باز شده و به یه نتیجه رسیدم. تو برای حرف من چقدر ارزش قائلی. این چه حرفیه میزنین مادر؟ دارم راست میگم. جواب منو بده. تو برای حرف من چقدر ارزش قائل میشی؟ شما فقط دستور بدین مادر. من میرم براتون زرین رو بیارم.
نه خیر. تو دیگه باید ازدواج کنی. ازدواج دوم، اونم با دخترم تارا. مادر شما چی دارین میگین؟ من چطور میتونم با تارا ازدواج کنم؟ اون همسر برادرمه، حتی برای اون جونشم میداد. من نمیتونم به هیچ وجه جای آرمانو بگیرم. نه خیر پسرم، تو نیازی نیست جای آرمانو بگیری. برعکس تو توی زندگی تارا برای خودت جا باز میکنی تا به اون توی جامعه همون مقامی داده بشه که اون حقشه و حق داره. من میدونم که برای تو کار خیلی سختیه پسرم، اما به خاطر آبروی تارا باید این کارو بکنی. این دنیا خیلی ظالمه پسرم و تارای ما خیلی خیلی مظلوم. اون نمیتونه تحمل کنه نگاه های تحقیرآمیز مردمو و زبون تلخ و متلک پرونی های این اجتماع. به خاطر من نه پسرم، اما به خاطر داداشت این حرفمو قبول کن. مادر این تصمیم بزرگو شما چطور یهویی گرفتین؟ نه خیر پسرم، یهویی نگرفتم. خیلی روش فکر کردم و خیلی زمان برد تا این تصمیمو بگیرم. آره زرین خواهرزادمه، اما دیگه شاید ارزش من پیشش کم شده باشه. من هر اشتباه اونو به خاطر نسبت فامیلی بخشیدم و اهمیت ندادم. اما من فکر میکنم که الان توی این شرایط تارای ما به یه تکیهگاه نیاز داره و باید به اون تکیه کنه. تارا توی شرایط حساسیه. اون تکیهگاه تو باش پسرم، تو. و مادر زرین چی؟ زرین باید خودش توی خونمون جاشو بسازه. اون خودش جاشو خالی کرده. من به خاطر خوشحالی اون نمیتونم آرامش خانواده‌مو به هم بزنم.